یه داستانی رو یادم افتاده، میخوام برای دلای قشنگ شما بگم. میگه خمره شراب رو حکمش حرمت شراب اومده بود، ولی رو سرش گرفته بود، جوونه داشت میرفت، رسول خدا از اون بر اومد. فرمود به به جوان، داری میری برای کار کردن روزی برای خودت، آفرین. میخواست در بره، دید با اصحاب اومدن، گفت خدایا آبرومو نبری، نبری آبرومو. گفت بله آقا بله، خیلی ممنون، السلام علیکم رسول الله. خب ما رفتیم، خدا. فرمود چی داری تو خمرت؟ رنگش پرید، گفت خدایا آبرومو نبری. آقا عسل دارم میبرم. رسول خدا فرمود ببینم عسل تو. آقا این دیگه مرد، دیگه هیچی نداشت جز خدا. این لحظه قشنگ رو نگاه کن، فکرت جای دیگه مشغول نباشه. نگو فردا درستش میکنم، فردا نداری، تو فقط خدا داری. عسل رو گذاشت زمین، روح از بدنش انگار مفارقت کرده، رنگش گچ سفید، فقط خدا رو دیگه داشت. خدایا دوست ندارم پیش پیغمبر ضایع بشم، آبرومو نبر. پیامبر در عسلشو، در خمرشو باز کرد، سراسر پر از عسل. به به چه عسل خوبی، بارکالله جوون. افتاد رو زمین، گفت خدا ممنونت. حالا میخوام بگم خدایا خمره شراب ذره رو عسل کن، ما پیش حسین ضایع نشیم. همین خدای من کلا غلط کردم، اصلا هر چی داشتم غلط، تو ببخش. کوتاه بیام، نخواه یه وقت بعدی رو ثابت کنی، خودم اعتراف میکنم.